زدم. برو. دوباره این هم میدیم 1000 و 100. خب اینتر میزنیم و این گزینه F4 چون دیگه این هست هم میتونیم اینتر بزنیم هم گزینه F4 بزنیم. خب ارتفاع دستگاه میخواد. ارتفاع دستگاه از این نقطه‌ای که شما میبینید شروع میشه تا کف زمین یا همون ایستگاهمون. حالا به فرض کنیم میخوایم انجامش بدیم مثلا بزنیمش 1.7 چون الان دوربینم در حال حاضر روی میز هست. خب اینتر میزنیم، F4 میزنیم که تمام مراحلمون ست و میبینید ست استیشنمون انجام گرفت. خب مرحله بعدی که مرحله سوم هست توجیه کردن دستگاهمون است که F3 میزنید. این مراحل باید کامل پر بشه با هم دیگه. خب منوال اینپوت به صورت مختصات به صورت دستی وارد می‌کنیم یا ای که به صورت قطبی کوردینیت اورینتیشن یا به صورت قطبی وارد می‌کنیم. حالا ما میتونیم به صورت منوال فعلا بزنیم. این کاریه. این حالت دیفالتش می‌بینید یه آل نوشته ADM که حالا این تنظیمات تارا هست و روشن کردن لیزر و اینی که نوشته HZ0 یعنی ما میتونیم بگیم این جهت شمالمون هست. یعنی همین رو ما بزنیم تمام نقاط صفر میشه و یه اینتری بزن و ست که انجام بگیره خب این بار باید فکر کنم فیلم تاکیش بکنیم. بعد تو این قسمت صفرش میکنیم که جهت شمال بهش بدیم. ست میزنیم تایم اوور شد که خب F2 مون ست شد استیشنمون. حالا میریم توی دستگاه توجیه کردن F3 رو میزنیم ست اورینتیشن. یه روش داره به صورت دستی یه روش داره به صورت مختصات قطبی. حالا ما روش دستیشو انجام میدیم F1. الان میگه جهت شمال یه جهت شمالی که به ما هست اینا الان زده HZ0 ما میتونیم به قسمت صفر کنیم. بعد ستش میزنیم و اینتر شد. بعد وقتی که تمام این نقاط پر شد قسمت سمت چپ دیگه الان کار نقشه برداری آماده میشه و گزینه F4 میزنیم برداشت‌ها شروع میشه. مثلا تکونش میدیم یه قسمت برداشت میکنیم. اگر آل باشه کلش یعنی تا آخرش بهمون سیو میکنه. اگر رکورد بشه همین پیج رو سیو میکنه چون الان ما این بالا که میبینید 3 تا پیج داریم. پیج 1 2 3 و اگر دیستنس بزنید که اندازه رو میگیره چون ما اول باید دیستنس بزنیم اندازه خونده بشه. ببینید 3 تا پیج داریم با پیجا هم جابجا بشه. بعد گزینه آل که بزنیم نقاطمون سیو میشه و از 8 تغییر پیدا میکنه به 9 چون الان نقاط قبلیمون رو تعریف نکرده بودیم ما میتونیم از یکم تعریف کنیم. این شد برداشت. از ابتدا ما جاکو ساختیم و بعد از سورورینگ شروع کردیم به برداشت.